بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة و السلام علی رسول الله و آله و صحبه. سوره آل عمران آیه 110. بسم الله الرحمن الرحیم. کنتم خیر امة اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. خداوند متعال در سوره آل عمران آیه 110 می‌فرماید: شما بهترین امتی هستید که برای مردم پدید آمده اید و کاری پسندیده فرمان می دهید و از کاری ناپسند باز می دارید و به خدا ایمان دارید. و اگر اهل کتاب ایمان آورده بودند قطعاً برایشان بهتر بود. برخی از آنان مؤمنند ولی بیشترشان نافرمانند. این آیه در جزء 4 قرآن کریم قرار دارد و گویای مطالب بسیار ارزشمندی هست که مهمترین مطلبی که در این آیه آمده است مسئله امر به معروف و نهی از منکر هستش. بهترین امت بودن با شعار نیست، بلکه با ایمان و امر به معروف و نهی از منکر است. امر به معروف و نهی از منکر مهمترین نشانه برای خیریت مردم یک جامعه است. اگر مردم جامعه همدیگر را به خوبی ها دعوت کنند و از بدی ها باز دارند، آینده روشن و نیکی را برای خودشان، برای فرزندانشان و برای نسل‌های بعدی رقم خواهند زد. یکی از مفهوم‌های ضمنی این فرموده خدا آن است که در امت ساکت و ترسو خیری وجود ندارد. امتی که ترس ندارد و در برابر ظلم و بدی سکوت نمی کند، بلکه از راه درست و روش قانونمند با ظلم و بدی به مبارزه برمیخیزد، در شاهراه خیر و برکت قدم خواهد گذاشت. امر به معروف و نهی از منکر در صورتی محقق می شود که مسلمانان به شکل یک امت باشند، اختلافها را کنار بگذارند و همه با همبستگی ایمانی در برابر مردم جهان احساس مسئولیت کنند و در گسترش خوبی ها بکوشند و همزمان با پدیده های شوم ستم و بدی ها مبارزه نمایند. قرآن کریم همواره معروف را در کنار منکر یاد می کند و توصیه دارد که همزمان به خوبی ها فرا خوانید و از بدی ها باز دارید و با این اسلوب بیان به این نکته توجه دارد که سفارش به خوبی ها بدون مبارزه با فساد کم نتیجه است. اگر می خواهیم نتیجه لازم را در اصلاح و پیشرفت جامعه به دست بیاوریم، مبارزه با فساد را نباید از دستور کار خویش کنار بگذاریم. نکته دیگر این است که مخاطب این سفارش قرآنی همه افراد امت اسلامند و بنابراین هر یک از افراد امت باید امر به معروف و نهی از منکر کنند. یک دختر 9 ساله نیز حق امر به معروف و نهی از منکر بالاترین مقام جامعه را دارد. از این رو در امر به معروف و نهی از منکر سن و سال و منطقه و نژاد و سواد و موقعیت اقتصادی و اجتماعی نقشی ندارد، بلکه این تکلیف همگانی است.
در پایان این نکته را هم یادآور شوم که کسی که می‌خواهد امر به معروف و نهی از منکر کند، نخست باید خود در انجام خوبی‌ها سعی و تلاش نماید و از بدی‌ها تا می‌تواند دوری گزیند. زیرا در آیات دیگر کسانی که دیگران را به امر خیری فرا می‌خوانند ولی خود انجام نمی‌دهند بسیار مذمت شده‌اند. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.